درود دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. دوستان آوردمتون به شهر ری، بازار قدیمی شهر ری. میدونستین شهر ری از قدیمی ترین شهرهای دنیا به شمار میاد؟ توی تقسیمات شهری تهران منطقه 20 تهران محسوب میشه. این شهر محل تولد زرتشت پیامبر ایران است و مرکز مهم سیاسی، دینی و اقتصادی در طول تاریخ ایران بوده. داخل این بازار که قدم میزنید دقیقاً قدم به قدمش رستوران کبابیای مختلفی است. اینجا هم کباب بناب آذربایجانش قیمتش 370,000 تومان بود. دوستانی که برای گردش، خرید، زیارت حرم شاه عبدالعظیم که در کنار این بازار هست میان، میتونن در قدم به قدمش رستوران های مختلف هست انتخاب کنن و کباب عالی ایرانی رو نوش جان کنن. در سالهای پیشین بازار شهر ری یکی از مرکزهای فروش ادویه، داروهای گیاهی، کالاهای تجاری بوده و جاده ابریشم هم از شهر ری رد میشه. امروزه این بازار یکی از مهمترین مراکز خرید تهران در این منطقه است. این بازار قدیمی به خاطر داشتن فضای سنتی جزء گردشگری پایتخت قرار داره و یکی از بازارهای مورد علاقه مردم شهر ری و زائران هست. این بازار از 2 راسته تشکیل میشه که راسته ها 4 سوقی را در محل تلاقی خود شکل میدهند. 4 سوقی با پوشش گنبدی میانه بازار قرار دارد و از طرف غرب به راسته کاروانسرا، دوقلو و از طرف شرق به میدان کوچک وصل میشه. این خانوما تازه از حرم اومدن بیرون و چادرشون رو دارن برمیدارن. تو ویدیوی قبلی دیدین که منم که وارد حرم شدم چادر سر کرده بودم. اینجا کبابی های خیلی عالی داره با قیمت های خیلی مناسب. من اینجا 2 تا سیخ کباب گرفتم، شد 110,000 تومان. بازار برنج ایرانی، چلو جوجه، چلو کباب.
این پیتزا هم 60,000 تومن بود. 60 اینجا هم یه محوطه باز بود که داخلش رستوران، کبابی و انواع جیگرکی بود. کنارش بازار جدیدی ساختن به نام بازار بزرگ ری که دقیقاً مجاور این بازار قدیمی قرار داره. اینجا بازار جدید بزرگ ری هست که ظاهراً معماری بازار جدید ری به سبک معماری قدیم درست شده، به طوری که با بافت قدیمی شهر ری همخوانی داشته باشه. این بازار در ضلع غربی حرم شاه عبدالعظیم در زمینی به وسعت 2000 متر مربع و در 3 طبقه ساخته شده که یک طبقه آن در زیر زمین قرار دارد. میبینید برای اینکه نزدیک حرم هست، مغازه‌های اول این پاساژ کلاً چادر فروشی و مانتوهای بلند داشت. در حدود 400 مغازه در این بازار وجود داره که بیشتر آنها فروشنده پوشاک بودند. مغازه‌های دیگر بازار خوراکی‌های مانند آجیل، سوهان، گز و غیره و همچنین صنایع دستی نظیر لیوان، کاسه، بشقاب، سرامیک، انواع لوازم زینتی، نقره‌جات و غیره می‌فروختند. اجناسی که در این بازار بود واقعا قیمتاش خیلی پایین بود، خیلی ارزون به فروش می رسید. این شلوارا 135,000 تومن بود، شلوارای ورزشی.
کاپشنا همونطور که میبینین 480,000 تومان، 580,000 تومان در این قیمت ها بود. اینجا طبقه زیرزمینه، قیمتاشون خیلی مناسب تر از مرکز خرید و بازار حتی بزرگ تهران بود. این کفشا 250 و 300,000 تومان بود. از بازارم که بیرون میایم یه بلال فروشی خیلی تمیز و مرتب بود با یه لبو فروشی و سمبوسه. اینجام چون خیلی من قدم زده بودم برای خودم یک کافه گرفتم که رفع خستگی بشه. دوستان عزیزم امیدوارم از ویدیوی بازار بزرگ شهر ری لذت برده باشین. تا ویدیوی دیگر بدرود.